امسال قرار نیست بچه‌ها رو با جامدادی‌های معمولی که همیشه میفرستادین مدرسه راهی مدارس بکنین. قراره که این جامدادی خوشگل رو براشون ببافید که مطمئنم عاشقش میشن. جامدادی خیلی خوشگل و فانتزی هست. یواشکی بگم برای خودت هم میتونی ببافی، برای قلابات استفاده بکنی. اطلاعات نخ و قلاب رو توی دیسکریپشن برات نوشتم، حتما دیسکریپشن رو بخون، نظرت رو هم بنویس برام. حتما این ویدیو رو برای دوستاتم بفرست، چون الان فصل مدارس هست و مطمئنم این آموزش به دردشون خواهد خورد. بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. برای شروع نخم رو دولا کردم. اطلاعات نخ و قلاب رو توی دیسکریپشن براتون نوشتم، حتما مطالعه بفرمایید. باید اول 5 تا زنجیره بزنم. ببینید 1 2 3 4 و 5 تا زنجیره میزنم و قلاب رو وارد زنجیره اول میکنم به این صورت و یه دونه بست میزنم. یه حلقه اینجا ایجاد شده. حالا باید توی این حلقه 12 تا پای کوتاه ببافم. بعد از اینکه بست زدم اول یه دونه زنجیره میزنم و بعد توی این حلقه ایجاد شده 12 تا پای کوتاه میبافم به این صورت. ببینید قلاب وسط این حلقه ها وارد میشه و 12 تا پای کوتاه میبافم. شما میتونید از ماجیک رینگ هم به جای این 5 تا زنجیره استفاده کنید. خب 2 تا پای کوتاه بافتم. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و این هم از 12مین پای کوتاه. ببینید 2 4 6 8 9 10 11 12 و به اولین پای کوتاه باید بست بزنیم. قلاب و زیر این گندمی وارد میکنیم. این نخ رو هم لابلای کار همچنان مخفی کنید. خب اینجا بست میزنیم و رج اولمون تموم میشه. خب حالا میخوایم رج 2 رو استارت بزنیم. رج 2 پای بلند داریم و پای ذرتی. اولین پایه رو 3 تا زنجیره میزنم و بعد توی همین پایه ببینید همین جایی که بست زدم پای ذرتی میبافم. به چه صورت؟ میام و داخل همین پایه 5 تا پای بلند میبافم. ببینید یه دونه پای بلندم اینجوری که نخ پشت قلاب میفته. قلاب وارد همین پایه، ببینید همین پایه اول وارد میشه. این هم دومین پای بلند، بعد این سومین پای بلند، پایه چهارم رو هم میبافم و همچنین پایه پنجم. خب این 5 تا پایه رو که بافتم، حالا میام قلابو در میارم. خب این حلقه اینجا رها هست. خب مواظب باشین باز نشه. 1 2 3 4 5. خب و وارد اولین پای بلندم میکنم. این حلقه رو با این قلاب مجدد میگیرم و بعد این حلقه رو از توی پای اول در میارم و میکشمش و این پایه ذرتی یا پاپکورنمون شکل میگیره. حالا میایم توی پایه بعدی. ببینید این پایه توش پر شد. پایه بعدی توش 3 تا پای بلند میبافم. خب اینو ذرتی نمیبافم، 3 تا پای بلند توش میبافم. 1 2 و تو همین پایه دارم میبافم. خب 2 و 3. پس ترتیب پایه هامون اینجوری هست که توی یک پایه ذرتی میبافم، تو پایه بعدی 3 تا پایه بلند، پایه ذرتی 3 تا پایه بلند، پایه ذرتی 3 تا پایه بلند، تا انتها که 6 تا پایه ذرتی داریم و 6 تا فضا داریم که توش 3 تا پایه بلند بافته شده. خب ببینید یه دونه دیگه هم با هم میبافیم. 1 2 توی پای بعدی داریم ذرتی میبافیم. باید 5 تا پای بلند ببافیم. درسته؟ خب 3 4 و این هم پنجمین پایه. خب 5 تا پایه بافتم. حالا این نخ رو بلند رها میکنم و 1 2 3 4 پنجمین پایه از انتها رو میشمرم. ببینید اینجا این 3 تا رو داشتیم دیگه. خب اینها رو کاری نداریم. وارد پایه اول ذرتی میکنم، نخ رو میگیرم و از توی این حلقه در میارم، نخ رو میکشم و این پایه ذرتی شکل میگیره. حالا باید بیایم توی پایه بعدی و 3 تا پایه بلند ببافیم. پس ترتیب
بافتمون به این صورت شد. یه دونه از پایه ها رو توش پایه ذرتی میبافیم و پایه بعدی رو 3 تا پایه بلند توش میبافیم به این صورت. 1 2 و این هم سومین پایه. به این ترتیب مجدد پایه ذرتی، بعد 3 تا پایه، به همین ترتیب تا انتهای رج این باف رو میزنیم. در انتهای این رج ببینید 1 2 3 4 5 6 تا پایه ذرتی یا پاپکورن داریم و 3 تا فضا داریم که توش 3 تا پایه بلند بافته شده. خب حالا میایم به اولین پایه، این رو بست میزنیم. اولین پایه همین پایه ذرتی بود که اینجا 3 تا زنجیره زده بودیم ابتدا. میام بست میزنم. خب بعد از اینکه بست زدم یه دونه زنجیره میزنم و توی همین پایه یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب روی 3 تا پایه بعد هم یه دونه پایه کوتاه. ببینید 1 2 و 3 تا انتها باید روی هر کدوم از این پاپکورن ها یه دونه پایه کوتاه و روی هر کدوم از این ستایی ها هر کدوم یه دونه. در انتها میشه 24 تا پایه. خب الان 1 2 3 4 تا بافتم. دوباره ببینید 5 6 7 8 ببینید پای ذرتی رو اینجاشو میگیریم 9 10 11 12 تا انتهای رج باید 24 تا پایه ببافید به این ترتیب. خب ببینید به اولین پایه میام و بست میزنم. خب این رج در انتها 24 تا پایه داریم. حالا 3 تا زنجیره میزنم. خب این 3 تا زنجیره رو که زدم توی همین پایه یه دونه پایه ذرتی میبافم، یعنی 5 تا پایه بلند میبافم و با هم یکی میکنم. این سومین پایه، پایه چهارم و این هم از پنجمین پایه. خب 5 تا پایه میبافم، قلابم رو وارد اولین پایه میکنم 1 2 3 4 5. این 3 تا زنجیره رو بهش کاری ندارم. خب و نخ رو میگیرم و پاپکورن اول رو باف زدم. حالا میرم توی پایه بعدی و یه دونه پایه بلند اینجا میبافم به این ترتیب. خب پایه بعدی پاپکورن، پایه بعدی یه دونه پایه بلند، پاپکورن، پایه بلند. این رو باید اینطوری ببافیم. پس بین پاپکورن ها یه دونه پایه بلند داریم و برای هر کدوم از این پاپکورن ها یا پایه ذرتی ها 5 تا پایه بلند باید ببافیم و با هم یکی بکنیم. ببینید الان 5 تا بافتم. خب 1 2 3 4 5 اینجا قلاب رو وارد میکنم و این نخ رو میگیرم و اینو با هم یکی میکنم. بین هر کدوم از این پایه ذرتی ها یه دونه پایه بلند داریم. مجدد توی پایه بعدی قلاب رو وارد میکنم و یه دونه پایه بلند میبافم. توی پایه بعدی ذرتی، تو پایه بعدی یه دونه پایه بلند ذرتی، پایه بلند ذرتی، پایه بلند تا انتها که 12 تا ذرتی داریم و 12 تا پایه بلند داریم. این رو تا انتهای رج باید باف بزنیم. خب دوستای نازنینم ببینین ما در انتهای این رج 12 تا پاپکورن داریم و بین هر کدوم از این پاپکورن ها یه دونه پایه بلند داریم و در انتهای رج هم پایه بلندش رو حتما میبافیم. از اینجا به بعد تکرار همین رجی که بافتیم و رج بعدیش هست و اینجا دیگه بست نمیذاریم چون میخوایم فضایی رو برای زیپ ایجاد بکنیم. چی کار میکنم؟ یه دونه زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم و باید 24 تا پایه کوتاه ببافم. توی پایه بلند هایی که به صورت تکی بود یه دونه پایه میبافم. توی پایه ذرتی ببینید اینجوری یه دونه پایه. خب پس توی پایه بلند یه دونه و پایه ذرتی ببینید پایه ذرتی نخش یه ذره متفاوته با این گندمی که اینجا داریم. پس در انتهای این رج باید 24 تا پایه کوتاه ببافیم. رج هایی که از داخل بافته میشه پایه کوتاه هست، رج های برگشت دقیقاً مثل رج قبلی بافته میشه. ببینید دونه دونه من اینها رو میبافم که شما ببینید، چون تا اندازه‌ای که میخواین این جامدادیتون داشته باشه شما این باف رو ادامه میدید. بعضی ها دوست دارن جامدادیشون کوچولو باشه
یه مقدار قدش کوتاه‌تر باشه، بعضی دوست دارن یه مقدار بلندتر باشه، این به خودتون بستگی داره. مثلا برای مداد رنگی بچهای مهد کودکی که مداد رنگی کوچولوها رو دارن، فکر کنم کوچیکش بامزه بشه. این دیگه به خودتون بستگی داره، مدل سایزی کار. خب من 24 تا پای کوتاه میبافم. ببینید چون این رج ها باید تکرار بشه، با من تا آخرین رج همراه باشین که ببینید دونه دونه من این پایه ها رو چطور. ببینید ذرتی رو یکم با دستم میگیرم که قلابم روی نخهای ذرتی وارد نشه. در انتها هم این گوشه پایه 24 رو میبافم به این صورت. خب حالا باید کار رو برگردونیم. 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید این 3 تا زنجیره رو میزنم، کار رو برمیگردونم و توی اولین پایه ذرتیم رو میبافم. دقیقاً این رج رو تکرار میکنم. ببینید 1 2 3 4 و 5 تا پای بلند و بعد از اولین پایه 1 2 3 4 5 قلاب رو وارد میکنم. ببینید اینجا و بعد این نخ رو میگیرم و پای ذرتی رو کامل میکنم. توی پایه بعدی یه دونه پایه میبافم، تو پایه بعدی یه دونه پایه ذرتی، تو پایه بعدی یه دونه پایه ذرتی تا انتها که 12 تا پایه ذرتی داریم و یه دونه پایه بلند. مجدد در انتهای رج دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و 24 تا پایه کوتاه میبافم. مجدد 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و این رج رو تکرار میکنم. این کار رو باید به اندازه قد جامدادیتون انجام بدید. پس یه دونه پای ذرتی میبافم، خب که تشکیل شده از 5 تا پای بلنده. اینو دیگه الان کامل یاد گرفتید به این صورت. خب پای ذرتی رو کامل جمعش میکنم از اینجا. ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه و این حلقه رو میندازم تو قلاب و بعد پایه بعدی یه دونه پای بلند. خب به این صورت ببینید مجدد پای ذرتی و در انتهای رج یه دونه زنجیره میزنم، کار برمیگردونم از داخل 24 تا پایه میبافم. دوباره تکرار میکنم که خوب یاد بگیرید. بعد 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و پای ذرتی و یه دونه پایه بلند رو میبافم تا هر مقدار که دلتون بخواد. من این باف رو کامل میکنم. دقت کنید این فضایی که ایجاد میشه جای زیپی هست که میخوایم بدوزیم به این جامدادی. من باف رو تا اینجا انجام دادم و برای من اندازه بزنم از این قسمت تا قسمت پایین تقریبا 19 سانت شده. تا این قسمت ببینید تا اینجا 19 سانت شده. خب 19 تا 19 و نیم سانت. رج برگشت که رج پای کوتاه بود رو باف زدم. حالا میخوام اینجا رو مجدد مثل این قسمت متصل بکنم. برای اتصال ببینید این قسمت رو، این دوتا رو روی هم میذارم و میام و به اولین پایه که داریم اینجا بست میزنم و اتصال به این شکل صورت گرفت. یه دونه زنجیره میزنم و بافتم رو باید از بیرون شروع کنم. پس بعد از اینکه اتصال رو انجام دادیم به این صورت باید اینطوری باف بزنیم. خب حالا میام توی اولین پایه و باید پایه پاپ کورن ببافم. الان با این بست و یه زنجیره یه دونه زنجیره دیگه میزنم که قد این بخش بشه اندازه 3 تا زنجیره و حالا توی این پایه میام و 5 تا پای بلند میبافم و اولین پاپ کورنم رو ایجاد میکنم. 2 3 4 و 5 تا پاپ کورن بافتم، 5 تا پای بلند بافتم و الان میام 1 2 3 4 و توی اولین پایه اینجا قلاب رو وارد میکنم و پاپ کورنش رو میزنم. حالا این 3 تا پایه رو باید با هم یکی بکنیم که این قسمت جمع بشه. چی کار میکنم؟ 3 تا پای بلند نیمه میبافم و با هم یکی میکنم، یعنی که نخ میفته پشت قلاب و ببینید یه پای بلند 3 تا حلقه دارم،
پای بلندم رو مرحله اولش رو میبافم. این 2 تا حلقه رو نگه میدارم. مجدد تو پای بعدی قلاب وارد میشه، نخو میگیرم و 2 تا رو با هم یکی میکنم. الان 3 تا حلقه رو قلاب دارم. پایه بعدی نخ پشت قلاب و به این صورت 2 تا پایه رو میبافم و الان 4 تا لوپ رو قلاب هست و اینها رو با هم یکی میکنم و عملا اینجا یه دونه کاهش 3 تایی انجام دادم. مجدد توی این پایه پاپ کورن میبافم. بعد از اینکه این پایه رو پاپ کورنش رو بافتم، حالا این 3 تا رو مجدد 3 تا پای بلند نیمه می بافم و با هم یکی می کنم. به این صورت ببینید یه مرحلهش رو باف میزنید از هر پای بلند و بعد از اینکه 4 تا لوپ رو قلاب داشتید و توی 3 تا پای بلند نیمه بافتید با هم یکی می کنید. حالا یه پاپ کورن این 3 تا رو با هم یکی می کنید. تا انتها باید این کار رو انجام بدید، تا انتهای این رنج. آخرین پایه ها رو هم که بافتیم و با هم یکی کردیم، میایم و به اولین پاپ کورنمون بست میزنیم و عملا این رج آخر به این صورت بافته شده و توی این رج 6 تا پاپ کورن دارین و 6 تا پایه ادغامی دارین. خب حالا این نخ رو حدود 20 ثانیه ازش نگه میداریم و کاتش میکنیم به این صورت. بعد از اینکه کات کردیم این حلقه رو آزاد میکنیم و باید این قسمت رو جمع بکنیم. از یک سوزن استفاده میکنیم و نخ رو داخل سوزن میکنیم، نخ ها رو عملا. خب و باید ببینید بیایید و لوپ های جلویی این پایه ها رو اینطوری به این صورت نخ رو ازش عبور بدید، هم پاپ کورن ها و هم پایه هایی که باف زدید. به این صورت ببینید لوپ جلویی. دونه دونه از همش باید رد کنید این نخ و سوزن رو به این صورت. از همه این پایه ها که نختون عبور کرد، حالا نخ رو میگیرید میکشید و ببینید این قسمت کامل بسته میشه. برای اینکه کار محکم بشه و باز نشه میتونید سوزن رو از چند تا از این پایه ها عبور بدید و مجدد نخ رو بکشید به این صورت و بعد نخ رو به داخل هدایت کنید و این پشت گره ایجاد کنید، نختون رو محکم کنید و به این صورت کار رو به اتمام برسونید. ببینید یک گره ایجاد کردم و مجدد از لابلای چند تا از این پایه ها عبور میدم به این صورت و حالا نخم رو کات میکنم به این صورت. خب ببینید شکل کلی جامدادیمون اینطوری شد و الان وقتش رسیده که زیپ رو بهش بدوزید. خب برای اینکه زیپ رو بدوزید باید یه دونه زیپ به اندازه جامدادیتون بردارید تقریبا و ببینید این قسمتش رو که باز کردید باید این قسمت رو اینجا قرار بدید و این زیپ رو به این صورت ببینید اینطوری قرار بدید. اول باید زیپ رو فیکس بکنید با گیره یا با سوزن تهگرد و بعد با دست این زیپ رو خیلی تمیز و مرتب با رنگ نخ کامواییتون یا نخی که انتخاب کردید، حالا مکرمه میخواد باشه، با اون رنگ باید این رو قشنگ با دست خیلی تمیز بدوزید. این طرف رو که دوخ زدید این طرف رو هم به همین صورت باید دقیقاً روبروی این قرار بدید و دوختش رو انجام بدید. من اول این رو فیکس میکنم و بعد این رو با دست میدوزم. ببینید اول اینها فیکس میشه و دوخته میشه به این صورت. ببینید
من اینو که فیکس کردم بعد این رو میدوزم به این صورت و این شکلی میشه. خب من این رو باید با دست بدوزم، ولی قبل از اون باید این برگ رو هم ببافیم. این برگ که برای کناره های این پاپکورنمون استفاده میشه و 2 تا ازش باید ببافیم. من یکیش رو باف زدم و یکی دیگر رو با شما باف خواهم زد. خب میخوایم برگ رو باف بزنیم. نخی که برای برگ انتخاب میکنید هم ضخامتش باید اندازه نخی باشه که برای بافت بدنه جامدادی ذرتیمون استفاده کرد. اول میایم و 20 تا زنجیره میزنیم به این صورت. این اولین زنجیرمون و باید 20 تا زنجیره بزنیم. خب 20 تا زنجیره رو که زدیم، از زنجیره 4 باید شروع کنیم، یعنی 1 2 3 تا زنجیره میشماریم و از زنجیره 4 توی این زنجیره 4 5 تا پای بلند میبافیم. ببینید توی همین زنجیره باید 5 تا پای بلند. یه دونش رو بافتم، 2 3 4 و این هم 5مین پای بلند که توی 4مین زنجیره باف زدیم. حالا باید 15 تا پای بلند ببافم تا انتهای رج. به این صورت دونه دونه هر کدوم از این زنجیره ها رو توش یه دونه پای بلند میبافم، به غیر از زنجیره آخر. 2 تا رو بافتم، باید 15 تا ببافم به این صورت. 3 توی زنجیره بعد، 4 و تا 15 تا پایه. خب به زنجیره آخر که میرسم توی این زنجیره هم 5 تا پای بلند میبافم. ببینید توی آخرین زنجیره 5 تا پای بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. ببینید اون مدل که من زنجیره زدم الان این زنجیره باز شد. حالا محکم نخش رو میگیرم میکشم و اینجا اصلا سوراخی ایجاد نمیشه. پس مدل زنجیره زدن هم خیلی مهم هست. حالا میام و 15 تا پای بلند این طرف زنجیره ها میبافم. این زنجیره رو که بافتیم حالا باید روبروی این پایه توی این زنجیره شروع کنیم پای بلند بافتن تا برسیم به انتهای رج. ببینید 1 2 3 4 و تا انتهای رج 15 تا باید ببافیم. خب به انتهای رج که میرسم این 3 تا زنجیره ابتدای رج رو بهش کاری ندارم. میام توی اولین پای بلندی که بافتم بست میزنم. ببینید توی این اولین پای بلند بست میزنم به خاطر اینکه اینجا فاصله ایجاد نشه. رج قبل اینجا ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه توی یه دونه زنجیره بافتیم. حالا باید روی هر کدوم از اینها یه دونه افزایش بدیم، یعنی توی این 2 تا پای بلند ببافیم، توی این هم 2 تا پای بلند، اینجا 2 تا، اینجا 2 تا و اینجا 2 تا و عملا 10 تا پای بلند اینجا خواهیم داشت. 3 تا زنجیره میزنیم و این 3 تا زنجیره هیچ پایه‌ای محسوب نمیشه. خب میام توی همین جایی که بست زده بودم 2 تا پای بلند میبافم، 1 و 2. پایه بعدی اینجا 2 تا میبافم. ببینید 2 تا پای بلند. پایه بعدی توی این فضا 2 تا پای بلند. پایه بعدی 2 تا پای بلند، یعنی افزایش، و پایه بعدی هم 2 تا پای بلند میبافم و عملا توی این قسمت 10 تا پای بلند داریم. خب بعد از افزایش ها اینجا باید 12 تا پای بلند ببافم. خب 12 تا پای بلند توی هر کدوم از این پایه ها یه دونه میبافم. 12 تا میشمرم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11 و 12. خب ببینید برای اینکه پایین برگمون یه ذره پهن‌تر هست و بالا میخوایم یه ذره باریک‌تر باشه، از این فرمول استفاده میکنیم. این قسمت پایینه، یعنی زیر کار متصل میشه، ولی این قسمت لبه کار هست. حالا چی کار میکنیم؟ 3 تا پایه متوسط میبافیم، یعنی توی این پایه یه دونه پایه متوسط. پایه متوسط شبیه پایه بلند، 3 تا لوپ داره، ولی به جای اینکه توی 2 مرحله کورش کنیم، توی یه مرحله 3 تا رو با هم یکی میکنیم. خب این یه دونه پایه متوسط، این هم 2 تا پایه متوسط و این هم 3 تا پایه متوسط. خب حالا این قسمت که 5 تا پایه داشتیم، توی هر کدومش 2 تا پایه کوتاه میبافیم. خب پس این قسمت با این قسمت مدل بافتش از نظر تعداد افزایشی یکی هست، اما نوع پایه متفاوت هست. خب حالا اینجا توی این 2 تا پایه کوتاه میبافیم، یعنی قلاب رو میگیریم، 2 تا لوپ داریم با هم یکی میکنیم. اینجا 2 تا، بعدی هم 2 تا، بعد هم پایه بعد هم 2 تا پایه میبافیم، پایه بعدی هم 2 تا پایه و پایه بعدی هم 2 تا پایه، یعنی اینجا 10 تا پایه کوتاه داریم. خب حالا قرینه این طرف 3 تا باید پایه ساده یا متوسط ببافیم. بچه این پایه هم اسمش پایه ساده هست هم متوسط، پس هر کدوم رو شنیدید این مدل پایه هست. ببینید به این صورت یه دونه، پایه بعدی هم یه دونه و پایه بعدی هم یه دونه و الان تا انتهای رنج 12 تا پایه بلند باید ببافیم. ببینید اینجا 12 تا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. خب به انتهای رنج 2 میرسیم. مجدد این 3 تا زنجیره رو کاری نداریم و بستمون رو روی پایه، ببینید این پایه هست، بستمون رو اینجا میزنیم. خب و الان میخوایم رنج 3 رو شروع بکنیم. برای رنج 3 تا زنجیره میزنم و از اینجا شروع میکنم. یه دونه پایه بلند، یه دونه افزایش، یه پایه بلند، یه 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 افزایش، یعنی 5 مرتبه این کار رو تکرار میکنم. ببینید اولین پایه همون جایی که بست زده بودیم یه دونه پایه بلند میبافم، پایه بعدی رو افزایشی میبافم، یعنی 2 تا پایه بلند میبافم. خب بعد اینجا یه دونه پایه بعدی افزایش داره، یعنی 2 تا پایه بلند، پایه بعد یه دونه، پایه بعد افزایشی. این 3 مرتبه، 2 مرتبه دیگه باید این بافت رو انجام بدیم. یه دونه پایه افزایش، یه پایه و افزایش به این صورت. حالا میایم و 12 تا پایه بلند اینجا میبافیم. خب 12 تا پایه بلند شروع میکنیم بافتن. خب حالا میرسیم به این قسمت، باید 3 تا پایه متوسط ببافیم به این صورت، یعنی دقیقاً پایه متوسط ها روی پایه متوسط های رنج قبل بافته میشه. یه دونش رو بافتم، 2 و 3 و حالا افزایشی که این طرف داشتیم این طرف هم خواهیم داشت. به جای پایه بلند پایه کوتاه میبافیم، یعنی یه دونه پایه کوتاه، یه افزایش، یه پایه کوتاه، افزایش، پایه کوتاه، افزایش. افزایش ها هم پایه کوتاه خواهم بود. ببینید یه دونه پایه کوتاه میبافم، یه دونه افزایش میدم این طرف، یه پایه کوتاه، یه دونه افزایش، یعنی 2 تا پایه اینجا میبافم، یه پایه کوتاه، یه افزایش. خب یه پایه کوتاه، یه افزایش، این 4مین افزایش و این هم یه پایه کوتاه و یه دونه افزایش که 5مین افزایشی شد. خب حالا اینجا 3 تا پایه متوسط یا ساده می بافم، 1 2 و 3
و حالا تا انتهای رج 12 تا پای بلند داریم. این هم از رج 3. یه رج دیگه میمونه که آخرین رج برگمون هست که اون رو هم باید با هم ببافیم. من این 12 تا پایه رو میبافم و رج 4 رو با هم میبافیم. خب حالا میایم و این 3 تا زنجیره رو بهش کاری نداریم، اینجا بست میزنیم به این صورت و 3 تا زنجیره میزنیم. حالا میایم 2 تا پایه بلند میبافیم، یه افزایش، 1 2 تا پایه بلند، افزایش، 1 2 افزایش. 5 مرتبه این کار رو انجام میدیم. ببینید یه دونه پایه بلند تو این پایه میبافم، خب یه پایه بلند توی پایه بعدی بافته میشه. خب حالا اینجا یه دونه افزایش داریم به این صورت. این کار باید 5 مرتبه انجام بشه. یه پایه بلند، یه پایه بلند و افزایش به این صورت. خب مجدد یه پایه بلند، یه پایه بلند و افزایش و 2 مرتبه دیگه یه دونه پایه بلند، یه پایه بلند و افزایش و آخرین مرتبه یه پایه بلند، یه پایه بلند و افزایش به این صورت. حالا اینجا 12 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و این هم از 12مین پایه. حالا اینجا 3 تا پایه متوسط می بافیم. ببینید 1 2 و 3 و الان افزایشی که این طرف با پای بلند داشتیم رو این طرف با پای کوتاه داریم، یعنی 2 تا پای کوتاه می بافیم. 1 2 پایه بعدی افزایشیه به این صورت. مجدد 1 2 پایه بعدی افزایش، مجدد 1 2 این 3مین مرتبه افزایش هست. حالا 2 مرتبه دیگه باید افزایش بدیم، یعنی 1 2 و افزایش به این صورت و آخرین مرتبه 1 و 2 و اینجا افزایش پایه کوتاه رو داریم. حالا میایم و 3 تا پایه متوسط میبافیم، یعنی توی هر کدوم از این پایه ها یه دونه پایه متوسط بافته میشه و تا آخر رج 12 تا پایه بلند خواهیم داشت. دونه دونه توی اینها پایه بلند ببافید. انتهای رج این 3 تا زنجیره رو رها میکنیم و اولین پایه بست میزنیم به این صورت. یه دونه زنجیره میزنیم و نخمون رو بلند قطع میکنیم به این صورت. حالا نخ رو اینطوری در میاریم به این صورت. خب ببینید این قسمت پایین برگ هست و این قسمت بالای برگ. من این نخ اضافه رو هم از اینجا کات میکنم. خب دوستای نازنینم ببینید این برگ ها بافته شد 2 تا ازش. حالا باید روی این جامه دادی وصلش بکنیم. برای اینکه میخوایم این رو وصل بکنیم شما این قسمت رو ببینید، این قسمت رو که ابتدای بافتمون بود باید بالای جامه دادی در نظر بگیرید و این برگ ها رو این قسمت پایینش وصل بکنید به این صورت. ببینید اینجوری این برگ ها باید وصل بشه. میتونید زیپش رو هم ببندید که تصویر بهتری داشته باشید به این صورت. ببینید این برگ میاد اینجا و این برگ هم میاد اینجا. برای اینکه این زیپ صاف قرار بگیره دقت کنید که چون شاید مثلا این در این حالت باشه و شما برگ ها رو وصل بکنید خب خیلی زشت میشه. کاری که میکنید اول این رو صاف قرار میدید. خب به این صورت
صافش میکنید و بعد برگ ها رو بهش وصل میکنید. اینجوری خیلی کارتون تمیزتر میشه و اون مشکلی که از بابت کج بودن زیپ شاید ایجاد بشه رو در نهایت نخواهید داشت. پس ببینید اول باید مشخص بکنید که زیپتون باید صاف قرار بگیره. خب حالا ببینید این پشت بافتمون هست و این روی بافتمون هست. خب خیلی وقتها بعضیا اشتباه میگیرن، اینو روی بافت در نظر میگیرن، فرقی نمیکنه. اگر دلتون بخواد این قسمت برگ بیشتر به چشم بیاد، این پشت کار هست. اگر دلتون بخواد این قسمت برگ بیشتر به چشم بیاد، این قسمت روی کار هست. ما باید این قسمت رو کامل به قسمت این پایین بدوزیم. خب بعد این یکی رو اگر این قسمت روی برگ رو هست، این رو هم دقیقاً مثل همین این رو هم اینجا بدوزیم. خب اول قسمت پایینش رو میدوزیم و بعد این قسمت ها رو به این کنار دونه دونه دوخ میزنیم. فقط لبه هاش رو نمیدوزیم. خب به این صورت لبه هاش رو میذاریم اینطوری باشه. خب برای دوخت من زیپ رو باز میکنم که راحت تر بتونم دوخت رو انجام بدم. خب حالا میام چی کار میکنم؟ من 2 تا نخ دارم چون نخم 2 لایه بود. خب یه نخم رو که به این طرف هست میذارم برای دوخت این طرف. خب و این نخ دیگر رو که به این طرف هست برای دوخت این طرف. ما برای اینکه این برگ رو بدوزیم ببینید باید این قسمت پایین رو اینجا قرار بدیم. خب این قسمت رو اینجا قرار بدیم و بعد ببینید باید از اینجا شروع کنیم به دوختن تا برسیم به اینجا. فقط لبه این برگ به خاطر اینکه میخوایم برگرده و خیلی شبیه ذرت واقعی بشه لبش رو نمیدوزیم. خب بعد به خاطر اینکه این نخمون اینجا وصله و تا اینجا یه فاصله هست، من یکی از این نخ‌ها رو اینجا رها میکنم و بقیه دوخت رو با این نخ انجام میدم. حالا اگر شما براتون سخت هست میتونید اینجا برای اینکه کار فیکس بشه و مرتب بشه با سوزن تهگرد این رو کامل بچسبونید و سوزن بزنید و بعد دوخت رو شروع بکنید. دوخت هم به این صورت هست. ببینید عزیزان برای دوخت این کار رو میکنید. من از اینجا این رو فیکس میکنم. خب و از اینجا میام و دونه دونه این پایه ها رو به پایه های جامدادی که بیشترش پاپکورن هست یا ذرتی هست میدوزم. این یکی رو اینجا رها میکنم. بعد که این قسمت رو دوختم میام نخم رو وارد سوزن میکنم و تا اینجا میدوزم و بعد نخ رو زیر کار مخفی میکنم. ببینید فقط دقت کنید که این برگ خیلی روی زیپ رو نگیره. خب یعنی وقتی دوخت میزنید تا کنار زیپ بیاد. حالا به این صورت من دونه دونه اینها رو میدوزم. ببینید اینطوری. خب یکی رو دوختم، از زیر اون یکی در اومد میاد روی این یکی و از زیر هم دونه میگیرم توی سوزنم و اینجوری میدوزمش. ببینید به این صورت و تا انتها باید این رو بدوزید به این صورت. ببینید اینجوری. فقط سعی کنید که چین نیفته و کار تمیز در بیاد. من دونه دونه اینها رو میدوزم. خب ببینید اینطوری. بعد میام و این یکی رو هم بعد از اینکه اینو دوختم این رو قرار میدم. ببینید یه بخش از این قسمت رو قرار میگیره به خاطر اینکه طبیعی تر بشه. خب و بعد این رو هم میدوزم به این. خب به این صورت و در نهایت
کار رو تمام میکنه. من اینو میدوزم، این طرف رو هم میدوزم، بعد نتیجهش رو بهتون نشون میدم که به چه صورت در اومد. خب عزیزان ببینید من دوخت رو انجام دادم و به خاطر اینکه کوک ها رو روی پاپکورن ها میزدیم از این طرف اصلا دوخت ها دیده نمیشه و خیلی دوخت تمیزی رو دارید. حالا میخوایم برای این قسمتش یه دونه بندینک درست بکنیم. برای بافت بندینک من 2 تا از این نخ ها رو بر میدارم و به این صورت عمل میکنم. ببینید یه دونه زنجیره میزنم، خب یه دونه زنجیره میزنم و بعد یکی از نخ‌ها رو جدا میکنم به این صورت. خب یک نخ رو توی دستم میگیرم و نخ دیگر رو توی این انگشتا و این نخی که توی انگشتام هست رو اینجوری میندازم روی قلاب و با این نخی که این بالا هست زنجیره میزنم. مجدد نخ زرد روی قلاب با نخ سبز زنجیره میزنم، نخ زرد روی قلاب با نخ سبز زنجیره میزنم. این کار رو باید به اندازه‌ای که میخواین بندینک جامدادتون باشه ادامه میدید. ببینید به همین زیبایی این شکلی، ببینید 2 طرفه میشه رنگش به این صورت. حدود 25-30 سانت اگر دلتون بخواد، به نظرم 30 سانت خوب هستش، بستگی به خودتون داره. من اینو باف میزنم. خب حدوداً 30 سانت که باف زدم این نخ رو آزاد میکنم و ببینید به این صورت شد. خب حالا میام و از این قسمتی که سوراخ داره قلابم رو وارد میکنم به این صورت و 2 طرفش رو وارد جامدادی میکنم. ببینید به این صورت این 2 طرف رو وارد جامدادی میکنم. خب حالا میام 2 تا گره بزرگ میزنم و اگر دلتون بخواد میتونید اینجا یه دونه مهره بزرگ وصل بکنید که از توی سوراخی که وجود داره در نیاد. ولی اگر 1-2 تا گره با همین زنجیرهایی که باف زدیم ببینید اینجوری باف بزنید، این باعث میشه که از توی سوراخ در نیاد، چون گرهش بزرگ میشه به این صورت. یکی دیگه هم میتونم بزنم. من مهره بزرگ نداشتم که این از سوراخش در بیاد، وگرنه با مهره خیلی راحت تر هستید و مطمئن. خب الان این هم از بند این جامدادی خوشگل میتونید اضافه نخ‌ها رو برش بزنید. بعد از اینکه این بندینک رو نصب کردید حالا این جامدادی خوشگل قابل استفاده هست. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. یادتون باشه که حتما کانال رو سابسکرایب کنید و هر سوالی هم داشتید میتونید توی گروه رفع اشکال از من بپرسید. موفق و پایدار باشید.